آره ببین تو این ویدیو ارز شماره 1 ایلان ماسک یعنی دوج کوین تحلیل و بررسی شده. خب اومدیم نواحی مناسب خرید فروش این ارز رو بررسی کردیم و در انتهای ویدیو هم نکات بسیار مهمی بیان شده که تا حد زیادی به شما کمک میکنه که دچار ضررهای سنگین نشین. حالا در ادامه بیشتر در موردش صحبت میکنیم. خوشم میاد. هستم با تحلیل دوج کوین. ما دوج کوین رو اینجاها توی یوتیوب راجع به صحبت شده بود تو قیمت‌های 5 سنت. چون یه چیز واضحه شما داری این سی پی این دوره همون لیکویدیتی بحث همون چنلی که ما صحبتش کردیم بریک میکنه وارد تیبل میشه و اینم خودش یک نوع حالا الگوی فالینگ ویج و اینجا هم که قشنگ می‌بینید یک تقاضای خوشگل و کنفرکن و اینجاها باز ما تو یوتیوب که واقعا چنل یوتیوب راه داد صحبت شد و دیدید بوم و بعدش که اونجا بوم باز دوباره پست گذاشتیم راجعش گفتیم آقا اصلاح داریم می‌خواید به انباش اضافه کنید در این ناحیه که باز با موفقیت انجام شد و حتی باز اینجا خط روند اگر بریک می‌کردید اینجا پول بک شما میتونید بگیرید. خب دوج کوین یه میم کوینه و تعدادش بسیار زیاده ولی خوب به خاطر خبرهای فاندامنتالی که داره به خاطر آدمی که پشت این قضیه خاص به عنوان اسپانسر یا حالا خودشو پدر دوج کوین می‌دونه آقای ایلان ماسک براش داره خرج میکنه هزینه میکنه و بهش پروبال میده ما همه چیز به این تکنیکالی میبینیم. اگر من تارگتی میدم گرنه تعدادش انقدر زیاده این چیز نیست تکنیکالیه ولی تکنیکالی هم که میگیم گفتیم اگر تایید خروج بده باید خروج بزنید و سیف شد. اما راجع به دوج کوین دو تا دیدگاه داره. ببینید ما اینجا قبلا یکی مشخص کنیم این قندیلم که پر اینجا یه مقاومتیه یا حالا هر چیزی که بخواید در نظرش بگیریم که این هیدن بیس رو شما دارید میبینید توی قیمت دیسکانت یا هستن در لول اکولوبیوم 50% هست اومده اصلاح داده و داره درجا میزنه. یه زون رالی بیس رالی هم اینجا داریم که مهمه توی مقاومت اگر نگاه کنید رالی بیس یه فلگ هم اینجا داریم که ناحیه دیسکانت هم اینجاست. خب پس بیایم یه کاری کنیم. ما گفتیم فول مارجین خرید نمیزنیم برای اینکه ممکن از این موقعیت بره و در دیلی اگر نگاه کنیم دیلی اومده این هیدن بینس رو یه شاتگان کرده با شادو نگاه کنیم با شادو شاتگان کرده بعد میتونید خط روندش رو بکشید خط روند آلفونسو رو و بعدش در واقع میبینید که یک زونی به دست اومده که روی این زون پول بک زده. پس اینجا میتونه یه خرید پله‌ای ما باشه در همین قیمت 33 سنت. اینجا میتونه یه خرید پله‌ای ما باشه. پس حواستون باشه. بعد اینجا هم یک حالت الگوی رایزینگ ویج بوده که احتمالاً واگرایی رو داشتیم. اگر نگاه کنید من گفتم واگرایی ها وقتی رخ میده فالینگ ویج و رایزینگ ویج رو در اکثر مواقع داریم. بریک کرده و پول بک زده و بعد ریخته و به این هیدن بیس رسیده. در ناحیه 50% و در تایم فریم دیلی یک واو ترید به من داده و پول بک زده. تو ممکنه دستش بدیم ما نمیدونیم فردا چه اتفاقی میفته ممکنه بره بالا به این سپلای زون خوشگلی که مثلا اینجا هست. خب اگر بخوایم یک خط روندی بکشیم بر این اساس بریک شده به این سپلای زونی که اینجا هست ممکنه به اینجا بیاد برخورد کنه و بعد بوم ادامه روند به سمت پایین بره. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. روند دیلی فکر کنم وارد بولیش کانسیدریشن یا رنج هستیم. پس ما یه خیلی پله‌ای تو این قضیه برای این مبنا در نظر گرفتیم. بریم به تایم فریم هفتگی. حالا اومدیم آقا فیل شد آقا شرمنده و فیل شد و این آلارم ما رو فعال کرد و ریخت پایین رسید به ناحیه دیسکانت. چه کار میکنه؟ اینجا بحث یه تایم فریم هفتگیه. این ناحیه‌ای که دیسکانت برام مشخص کرده در نظر میگیرم با این لول. آقا اومد اینجا مثلا به این ناحیه نرسید. فرض بحث‌های FVG در سبک ICT شد. ما اینجا یک واو تریدی به من داد و واو ترید خط روند آلفونسو مثلا کشیدید و بریکش کرد پر قدرت در هفتگی منتظر پول بک و خرید دوم. ولی اگر واو ترید به من نداد و خودشو حالا به صورت زیگزاگی طور رسوند به این قسمت سوم در واقع در چه قیمتی میتونیم در نظرش بگیریم علاوه تحلیل زمانی چه مفهوم گفته شما میتونید مثلا قیمت‌های 15 470 یا 16 سنت رو ممکنه در آینده ببینه. در اینجا یه خرید هجومی دوم رو میزنیم چون در نهایت دیسکانت. بعد از اون اگه بعد خرید زد خیر چون ما اینجا به خریدامون اضافه کردیم ولی اگر بخواد بدیم پایینا واقعا افتضاح میشه که نباید بیاد. باید اصولا نیاد به خاطر اینکه فاندهای مثبتی داره و به نظر من خوب نیست براش چون وقتی بخواد بیاد اینجا شما فرض کنید اینجا اولا اورجینال نیست خودش روی این زونه و دوما اینا هیچ کدومشون اورجینال نیستن روی این زونن و تازه خطرناک‌تر میشه. بعد بیایم در نظر حالات استاپ هانتی رو در نظر بگیریم.
که استاپ هانتری کنه و خیلی کم پیش میاد بخواد همچین اتفاقی بیفته، مگر اینکه خبرهای خیلی بدی بخواد بیاد براش و واسه این حالت کمترین احتمالاته. ما بهترین احتمالات رو یک این ناحیه اولی که گفتیم 3 سنت و ناحیه بعدی آخر سر روی 16 سنت رو صحبت کردیم که شما میتونید به انباشت‌های خودتون اضافه کنید یا اگه نداریدش به این طریق اضافه کنید با پول اضافه و لحاظ طرح زمانی میبینید که چون به اون ناحیه‌ای که می‌خواستیم میرسید. اگر بخواد به همین روند صعودی ادامه بده، نگاه کنید روند دوج کوین روند بسیار صعودی و پرقدرت هست به نظر من، چون اگر نگاه کنید کندل‌های پرقدرت شارپی داره میزنه، شارپ اصلاح و دوباره شارپ اصلاح. این کلش رو یک تریدینگ رنج در نظر گرفتیم و بعد از اینکه یک تریدینگ رنج گرفتیم تارگت هایی که مثلا براش باید در نظر بگیریم $1.41 و $1.16 بر اساس فیبوناچی لول 1.18. خود توجه داشته باشید، میدونم تعداد دوج کوین زیاده، میدونم اینا چیزی که برای من مهمه تکنیکال فلان دارم میگم، نه بر اساس دیدگاه تکنیکاله. میدلاینش $2.90 نهایی خیلی فضایی که حالا خیلی اگر بخواد اون لحظه خوب باشه مثلا شادو بزنه $5.70. ولی ما کاری به اینا نداریم، بازم میگم ما اینا فرضیات هستن، حالا ما کاری بهش نداریم. چیزی که برای ما مهمه فرض مثال داره روند سعودیه و حتی به این میدلاینه که $2.90 نمیرسه یهو بوم چنل بریک حتی واگرایی داده، بعد چاک مد داده، بعد نمیدونم چنل مثلا کلاسیکی که حالا بر اساس چون میخوام براش در نظر بگیریم که از ناحیه‌ای که جنسن رو بریک میکنه و یک 3 تا تاییدیه تا 4 تا تاییدیه قشنگ خروج گرفتی، یه پول بک بوم یا یه استاپ هاند بوم، این اتفاقات میفته. اینجا دیگه شما از خروج بزنی دنبال تو پول بکش هم نبودی، خروج بزن اون سودت کردی، دنبال چی هستی؟ پس اینم تحلیل دوج کوین. ببینید بازم میگم بازار مالی احتمالات، من همیشه مجبورم لونا رو متاسفانه بیارم جلوی چشماتون. بحث لونا شد، ارزی که واقعا خیلی رو بدبخت کرد، خونه‌شو فروخته بود یا نمیدونم اون یکی یا کل پولش سرمایه‌شو آورده بود. آقا تکنیکال بحث فاند و تکنیکال شد دیگه، بحث این شد که طرف میگفت نه تحلیل بنیادی حرف اول مثلا نمیگی تحلیل بنیادی حرف اول میزنه. ما یه دوستی داشتیم، خب بنده خدا گفت آقا کریس من این لونا رو میخوام بخرم. ما گفتیم آقا اینجا شما چیکار کن، اینجا شما مثلا فرض مثال اینجاها بود، در این قیمت بود بنده خدا خرید. گفتیم فلانی اینجا شما تو این قیمتی که تو قیمت مثلا $50 بخر، تو قیمت دقیقاً 43 44 45 بود خرید، آره 43 44 45 بود خرید، پول بکی که اینجا زد چون روندم سعودی بود، البته چنل طول مثلا خیلی کوچیکی بود. گفتیم بخر. وقتی خرید رفت بالا مثلا تا $96 این داستان ها، گفتیم یه حالت مثلا الگوی رایزینگ ویج گرفته، این پایینش هم که یه قندیله. بعد شما نگاه کنید این واگرایی هم خب آدم میبینه دیگه، چاک مدم اینجا داد. گفتم فلانی برگشت سر به سر شدی ده همونجا یه ذره سود دقیقا اینجا بود، حالا مثلا تو اینجا $70 بود و $60 سود کرده بود، سود خیلی کم، مثلا خلوشی مثلا 40 50 50 مثلا خریده باشه اون جا مثلا 30% سود کرده بود. گفتم فلانی این واگرایی رو داری میبینی دیگه، خودت اصلا مشخصه داری میبینی دیگه، خروج بزن ریسکه. و این قندیل هم که اینجا داره صحبت رو میکنه برای ما، گفت که باشه من رو حرفتو خروج میزنم. بعد خروج زد، اومد پایین و بعدش درجا زد به این تقاضایی که بود چون فرش بود و یک خب من انتظار پول بک داشتم. گفتم خب وقتی چاک مت داده احتمال داره که پول بک بزنه به این سپلای زون و بعد بریزه، یا هم ممکنه بدون پول بک ادامه بده با پول بک های کوچیک. در صورتی که رفت استاپ هاند کرد، لونا رفت روی مثلا 120 بگم یا 120 بگم رسید داره 120 و فلان. من فلان گفتم اشکالی نداره ناراحت نباش، حالا اگر بازار فرصت هاست که قرار باشه این ارز آینده داشته باشه باز بهت فرصت میده. هیچ دیگه ما از لونا کشیدیم بیرون با این بنده خدا، حالا با ما یه دوستی که مثلا راهنما دیگه مثلا کارش نداشتیم، ولی تکنیکال در اینجا به ما این کمک رو کرد و بعدش دوباره داشتیم بررسیش میکردیم دیدیم کندل خوشگلی که توی هفته گیر میبینیم بریک کرده، این واگرایی رو میبینی دیگه بابا این یه سقف بالاتر اینجا زده داری میبینی، باز دوباره واگرایی، چاک مت هم که اینجا داده، اون چنلی هم که ما میگیم الگوی رایزینگ ویج هم بریک کرد دیگه، چی میخوای عزیزم؟ در صورتی که در تمام خبرهای فاندامنتال میگفت آقای دکونه آقای نمیدونم فلانه هی بیت کوین میخره هی بیت کوین میخره و همه میگن سرمایه گذاری دیدگاه سرمایه گذاری بلند مدت نداره. واقعیت بازار همینه، ما از باخت اینها خیلی همون سود میکنیم
و من دوست ندارم حالا مردم کشور خودمون بعد دوباره گذشت از من ادمین خواست لونا بحث لونا کلاسیک رو تحلیل کن. گفتم خب باشه بذار لونا کلاسیک رو داریم تحلیل میکنیم، خود لونا رو هم یه نگاهی بکنیم به یاد گذشته ها. ما راجع به لونا رو با لونا کلاسیک یکم شباهت دادیم، گفتیم خب اگر لونا یکم پیشرفت کنه روی لونا کلاسیک که از بایننس فکر کنم دقیقاً حمایت میشه تاثیر داره. من معرفی نکردم، منم مقایسه کردم با لونای کلاسیک و اینکه این ارز نابود شد، ولی بعدش بایننس برای اینکه اون اعتماد رو به دست بیاره گفت من ساپورتش میکنم. پس از بایننس یه بار حذف شد و دوباره اومد تو این بحث. حالا هم توی تیجنج من اصلا با لونا کاری ندارم، صحبتی نیست. من صحبت این بود که میخواستم بگم که خبر فاندامنتال یا تحلیل بنیادی داشت میگفت چی بخوام از دیدگاه کانال‌های تلگرامی یا یوتیوبرهای دیگه دو دیدگاه مثبت و منفی در کنار هم داشته باشید و منیجمنت رو داشته باشید، یا این کم کردن و خرید پله‌ای. فلانی به من گفت، من مثلا خودش رفته بود آخر سر اینجوری میگفت کریستو گفته بودی که اینجا یک الگوی رایزینگ ریج وقتی بریک شد من دیگه مثلا اینجاها که یک سطح امپیری بیام خرید کنم. ولی چیزی که ایشون نجات داد این بود، فرض مثال بالانسش $1000 بود، نیومد $1000 اینجا خرید بزنه، $100 یا $50 اومد خرید بزنه. بگیم $100 هم خرید زده باشه $900 براش مونده، $100 ضرر کرده. اینجاست که منیجمنت نجاتش داد. حالا خیلی جالب بود، خیلی برام جالب بود. یه سری واقعا تمهکار بودن دوستای خود من، گفتم تو که میدونی یارو جمع کرده رفته برشکست شده، اومد توی در واقع قیمت‌های مثلا این رالی بیسالی 70 سنت و اینا مثلا دنبال خرید بود و بعدش دیگه اصلا کلا صرافی بودن بستندش و توی $1 دنبالش خرید بود و اون هرس و طمع و این داستان‌های خاصی که حالا تو روانشناسی هست. من نمیخوام زیاد وارد بحث‌های روانشناسی بشم، ولی یکی میگه آقا نه تحلیل بنیادی خیلی سره. خب اگه تحلیل بنیادی سره، تحلیل بنیادی شما که غلط در اومد، با گرایش هم داریم می‌بینیم. نه منم نمیام بگم که تحلیل تکنیکال برتر از تحلیل بنیادیه، من میگم سعی کنید دو تا دیدگاه رو داشته باشید. من وقتی که اینو دیدم، این کندل رو دیدم و دیدم که خب بریک کرده این الگوی رایزینگ ویجی که با واگرایی‌هایی که داده و چاک مت رو داده، خطربند آلفونسو رو اصلا بریک کرده، همه چیز خطرناک، من قندیل رو دیدم و اصولا اینو یک سی پی آر تی ام میگیرم. خب حالا من اینکه زونش تاچ نشده باشه و زونهای پایین‌ترش رو در نظرم میگیرم بعد از این، چون یه نقدینگی میگم تا ابتدای اینو بیاد، بعدش بعد بره به یک زونی تاچ کنه تا بتونه واکنش نشون بده که اینجا واکنش حالا براش بعد که دور لیست شده داشته. در کل من مثلا اینو وقتی دیدم خب و خبر این که آقای دکان داره بیت کوین میخره رو خوندم، فاجعه در راه. دیدگاه مثبت منفیمو در کنار هم قرار گذاشتم. خب این داره بیت کوین میخره، اینم که یک رایزینگ ویج داده و واگرایی داده، خب یارو داره بار میبنده میره دیگه، چون مشخصه دیگه، به بیان نیست. صحبت من این بود، هیچ کدومشون برتر نیستن. من تو میگم در تکنیکال 100% نداریم. چیزی که تو میتونه نجات بده اون بحث روانشناسی و منیجمنت تو هست، بحث اون ژورنال تو هست، بحث اون پلن تو هست، بحث اونه که تو بتونی اون صبر و تحمل داشته باشی و بتونی مدیریت سرمایه درست حسابی داشته باشی، صبر و حوصله داشته باشی و پول اضافه بیاری، نه اینکه دنبال یه شب پولدار شدن باشی و بازار مالی مثل یه شب پولدار شدن نبینی. صحبت من اینه. همینها به دو تا ضربه میزنن. یک ضربه به خودشون، اگر همینها میبینی میرن جو میدن، میگه کل پولتو این بخر. مثلا فلانی میگه آقا کل پولتو فلان ارز بخر. من همینجا مثلا میگم آقا دوج کوین اوکی، خبرهای مثلا مثبتی براش هست، آقای ایلان ماسک شده مثلا دستیار آقای ترامپ و رفیق جونشه، اوکی قبول، هرچی اوکی، ولی منیجمنت گفتی تو رعایت کن. تا فردا خبر نداری یا اینو با هم به گفتن ضد هم میشن. چه میدونی تو مهمی، خودت مهمی، منیجمنتت مهمه، اول خودت دوست داشته باش، وگرنه همون آدمی که میاد جب میده میگه تمام یه کل پول رو دوج کوین بخر. همین نه منیجمنت داشته باش. دوست من کل پولم دوج کوین بخرم دیگه، چون مشخصه دیگه خودم دوج تو سرعت داشته باش، ولی منیجمنت داشته باش، فول مارجین خرید نزن. واقعیتش اینه. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون میگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونی بیشتر روش سود بکنی. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهتری نباشه. دمت گرم باشه
همراه ما بودی، کار درسته